قصه جلیبی بای میگه پیامبر آمد جلیبی بسیار آدم کمبغل بود. حضرت عمر میگم خیلی حدیدش گو جلیبی بزن نمیگیری در مسجد که جلیبی میگه آدم کمبغل و گو حضرت گفت من مرا کی زن میتگو من آدم کمبغلم گفت. حضرت میگه تبسم کرده گذشت پگاه دیدش گو جلیبی بزن نمیگیری گو حضرت من نه خانه دارم خانم نه مسجده بالیشتم گو نمی دستکامه همین را میمونم خواب میکنم مرا کی زن میته میگه روزی سیوم گو جلیبی انا خانه فلان آدم میره خواستگاری میکنی دخترشو برای خودت. جلیبی میگه گو حضرت او فلانی کجا من کجا او یک آدمی بسیار آدمی با نفوذه وای من دختر نمیته. گفت جلیبی برا به خواستگاری برا. میگه وقتی جلیبی خانه اومد سخن پیامبر برادر عزیز وقتی آمد میگه داخلی خانه شید در تق تق کرد در آمد دیدن حیران شدن گفتن انا حیران نشین مرا پیامبر روان کرده است برای خواستگاری دختر شما. میگه پدری میگه دختر گفت انا حرفات هرچی رفتیسته حرفات هرچی رفتیسته. گفت نه پیامبر مرا روان کرد من گفتم که آخی مقصد من لایق به این دربار شما هم نیست مرا شما نمیتین لیکن حضرت روان کرد. میگه همین حرفا من قطعی پدرش همی خیال بود که از داخل ای پشت پرده میگه صدای دختر بلند شد. گفت صدا زده پدر تو گوش کرده است ای گپی مردکه کی روان کرده گپ در سری بی کمبغلی و ناداری نرفته ایره پیامبر روان کرده است. من جانم فدای پیامبر من مقصد هر چیزی که باشد همه را بخشیدم بیار جلیبی نفراتا بیار مقصد من راضیم. ولی یک قصه خواندم یه روز در همین فیسبوک در شدم یه روز همین را خواندم در ایاردانیا یک بچه قطعی یک دخترک هر دوش در بگه مدینیستود میخونده هم بعدا بچه در همین دختر قبول شده است میه پیش پدر دختر میگه که همین دختر شما من در معقولو من میخوام همین را بزنی بگیرم همین را مهرش را میگفتین در اون دولت ها برادرها مهر بسیار گرانی بدای بسیار قیمت ای زن. بعد میگه مرده گشت گفت که پدرش گفت مهر دختری من از روی انصاف لیکن از روی انصاف 100,000 بار با پیامبر نازنین صلوات میفرستی حساب کرده کی بود کردی بیا دختر ما در نکاح میدارم 100,000 بار با پیامبر نازنین صلوات بفرست کی بود کردی بیا دختر من تیار. برادرای عزیز این همه ایمان های همه توفیق های همه اسلام های که آدم ها در ایخی روحیه ها برادر عزیز تربیه میکنن در ایخی روحیات مثال از او خیل خواهره که او مثال در دست او میته ایخی پدره که عاشق مثال صلوات پیامبر البته ای او فرزندای خیلی به غیرت به دنیا می آید. چهارم آدمی را که پیامبر نازنین گفت اینها را ما قبلا مقصد اگر علم غیب پیش میشید بشارت به جنت میدم گفت که و رضا عنه ابوا کسی را که پدر و مادرش ای رضا باشه کسی را پدر و مادرش از او رضا باشه این را هم من گفت پیشکی بشارت میتم که این هم داخل جنته. خوش به حال برادرایی که پدر و مادراتون ای شما اگر راضی بودن و مردن یا باشن از شما راضی هم. پنجم نفری را که پیامبر قبلا گفت و تائب من الذنب کسی که توبه از گناه میکنه گناهایی که کردیم برادر عزیز لغزش‌هایی که کردیم خطاهایی که کردیم خب رو به قبله میشینیم بالای جای نماز دو خب
او معصیت‌هایی را که با خیلی وقتی خوش کردیم، با خنده کردیم، بسیار گوییم با یک وقتی خوش کردیم، گردنک کج میگیریم پیش الله مهربان و از خدای مهربان خواهش میکنیم که الله مهربان حقیقتا ما یک زمانی بسیار بنده بدبختی تو بودیم. امروز خدای مهربان مقصد ما برای توبه کردن اومدیم. الله مهربان گناهایی که کردم، خطاهایی کردم، اگرچه بسیارشا فراموش کردم، لیکن همش نزد تو محفوظن، همش نزد تو عیانن. خدای امورا را از من بخش، خدای امورا از من مغفرت کن. ببینیم یک او مولوی دارد میگه ای موی سفید کرده ای نام سیاه، یک چند گریخته ایزی درگاه خدا. حق میگوید مرا کرم بسیار است، ناامید مشو بنده بیا عذر میخوام. یعنی کرمم بسیاره، بیا عذر خواهی کن، من ترا مقصد به بندگیت قبول دارم. من گناهایی که کردی اگر توبت صدقم باشه همه شبا به حسنات مبدل میکنم. این 5 نفر برادران عزیز و گرامی پیامبر نازنین گفته بود است که اگر علم غیب میشد من اینها را قبلا بشارت به جنت میدادم. ای طرفی اکثرا خشمانها، ای طرفی همون خواهرای شهر، اپای شهر، خب چیزایی را که من میدانم و من چیزایی را که دیدستم که امروز مقصد این اگر نو برنامه یکان 3 روزه پیش در رادیو آزادی خوانده باشین مقاله که ماهده 1000 طلاق شدیسته، ماهده 1000 طلاق. این نو مقاله 3 روزه پیش در رادیو آزادی ماهده 1000 طلاق، سالیده 12000 طلاق. همش تأثیری شخصی سیمه، تأثیری شخصی سیمه. برای همین برادر عزیز و گرامی بسیار در این مسئله اهمیت دادن در کار زندگی ها را مقصد همین چهلی که خیلی یک دورانه اینها را مثال همیشه نصیحت کن در کار، مصلحت کن در کار، سخنهای نیک گفتن در کار. کمتر زمان هم دیگر شدگی، کمتر مقصد تغییرات های زیاد پیدا شدگی. برای به همه همین امروز مثال چکو کن در کار، مساعدت کن در کار، موافقت کن در کار. تو برادر عزیز فرزندای ما خدا پرده کنه بچه که ما تو مثال وقتی زن سر میتن یا دختری ما وقتی دیوا میشود تو بیروی بسیار مصیبت کلانه به خدا، بسیار تاثیر کلان روانی در دخترک در بچه تاثیر میکنه. همش اگر ببینین خاطر دین نیست، یگان تیمی را من چندی تو نه به خاطر نماز نیست، به خاطر خدا نیست، فقط به خاطر اینمی دنیای، به خاطر رشکای، به خاطر اینمی نفسای، به خاطر اینمی قدر چیز.